تاجیکان و تاریخ بای و رنگین خلق تاجیک در گنجینه تمدن بشری مقام شایسته دارد. این میراث اصیل چون ثروت پرغناوت مدنیت معنوی و مادی طول هزار سالها از سرچشمه‌های تاریخی انسانیت شاداب گردیده، چون وسیله مقتدر در تحولات عمیق جامعه معاصر سهم گذاری می کند. مأخذهای پرانواع تاریخی، کشفیات‌های بی همتا، یادگاری‌های بی‌نظیر و تاریخ پرپیچ و تاب تاجیکان گواه است که سلطنت سامانیان هنوز 1100 سال قبل تمام ماوراءالنهر و خراسان را فرا گرفته شکوفایی خلق تاجیک را تأمین نمود. هزار و صد سال قبل دولت سامانیان چون دولت پر از شکوه و تراویش‌های علمی و فرهنگی عرض وجود کرد. سلطنت سامانیان اوراق پر آب و رنگ، پر افتخار و درخشان ملت تاجیک است. ما از برج قرن 20 به قرن 10 نظر می اندازیم. روح آن زمان را احساس می کنیم. از احیای عجم بالیده می گردیم و به این مرحله طلایی تاجیکان تجدید نظر کرده از آن نیروی تازه معنوی می برداریم. تاجیکان چون وارثان آریایان قدیم طول هزار سالها راه سیاسی مرکب و پیچیده را طی نموده چون خلق مستقل تشکل یافتند. هر یک تشکل این تلاش و مبارزه است. کس انگشت حیرت می‌گزد هرچند اصطلاحگران بالای زمین ما بارها تاخت و تاز کردند، بعد خود خرابی‌های زیاد باقی گذاشتند، ولیکن باز هم خلق فرهنگ و ادبیاتش را نگاه داشت و باز در صحنه جهان بهتر از پیشتر جلوگر شد. مجرای انکشاف خلق گواه است که اجدادان ما به ضربه‌های بیرحمانه دشمنان خویش تنها با فرهنگ عالمگیر و زبان والای خود جواب می‌دادند. آداب زیر ناپذیری، دوست پروری، فرهنگ پروری و وطنخواهی سیمای ملی تاجیکان را معین کرده است. استقلالیت و هویت تاجیکان در فراورد عصر 20 مراد و نامرادی‌های پیاپی، رویدادهای پیچ در پیچ، تلاش و مبارزه‌های زیادی را به سر برده. گویا دیر و زکک بود که جنگ برادرکش زمین و دریاهای کشور را از آب دیده مادران علمزده شور گرداند. مردم بیشمار را به ترک دیار و مسکن مجبور نمود. وطندار را غریب و بیوطن کرد. هزاران کودکان و نورسان را به عالم یتیمی و بینوایی حواله داد. به شرف و ننگ و ناموس خلق و ملت
و صحیفه های چندین عصره بی زوالش داغ ننگ گذاشت. نیروی خرد و ذکاوت خلق عاقبت بالا گرفت. روح شکست ناپذیر خلق به خروج آمد. احساس وطنداری و میهنخواهی نیروهای سالم به ارج رسید و آنها از حقوق، استقلال، آبادی، آزادی خود دفاع نمودند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمانوف در مرحله خیلی حساس و تقدیرساز همچون حامی صلح و وحدت به شاهراه سیاست قدم گذاشت. تأمین صلح سراسری در تاجیکستان، تحکیم وحدت و یگانگی مردم کشور، بازگشت هزارها فراریان به وطن، عرض وجود کردن سازشنامه کامل صلح، جلا و شکوه رمزهای دولتی تاجیکستان با نام این رادمرد مبارز و صلح پرور مربوط است. امروز هم هستند نیروهای ویرانکار و وارونگری که بازگشت صلح و ثبات و جوشندگی و بالندگی را به کشور نمی خواستند و نمی خواهند. علیه این همان نیروهای بدمنش و ویرانکار زیر پرچم وطن باید متحد باشیم تا کشور را به مجرای انکشاف جامعه معاصر وارد سازیم. تاجیکستان کشوری است دارای معدن‌های نادر مثل طلا و نقره، تولید کننده نیرومند نفت و گاز، دارای نیروگاه‌های برقی نارک، راغون و سنگتوده که این همه امکانیت می‌دهد سرمایه‌گذاران خارجی در از خود کردن این ذخیره‌های عظیم تاجیکستان سهم بگیرند و به این وسیله ما بتوانیم پیوندهای دوستی را تحکیم بخشیم و رابطه‌های اقتصادی متقابل سودمند را رواج و رونق دهیم. برای عملی گردانیدن این وظیفه‌های مهم ما باید پیش از همه مفکوره وحدت ملی را در ذهن و شعور جا دهیم. حس وطن دوستی، ننگ و ناموس، خودشناسی و افتخار ملی را در نهاد پیر و برنا وسعت بخشیم. تاجیکستان حلقه وصل به گذشته هاست. تاجیکستان جولانگاه اندیشه های جهانگیر ملک الشعراء ابو عبدالله رودکی، فردوسی بزرگوار و حماسه‌سرای بی همتا، بوعلی سینای رازدان و نیکمنیش، عمر خیام شیرین بیان. تاجیکستان وطن میراثداران بناموس ملت استاد صدرالدین عینی و میرزا ترسونزاده صلحجو، بابا جان غفورов و لاهوتی شکر بیان،
مثل حلقه وصل بهر علاقمندی تاجیکان جهان سهم می‌گیرد. به نام خداوند جان و خرد از این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند رای خداوند روزی ده و رهنمای. تاجیکستان محوری است که با آن کل تاجیکان روی زمین چون به وطن تاریخی نظر می‌افکنند. دل می‌خواهد که محض تاجیکستان صاحب استقلال مأوای امید تمام تاجیکان جهان باشد. برگزار گردیدن انجمن‌های تاجیکان دنیا در دل تاجیکستان شهر دوشنبه شهادت در جامعه جهانی شناخته شدن تاجیکستان همچون دولت دموکراتی و حقوق بنیاد است. از جانب نمایندگان تاجیکان امریکا و اروپا، هند و چین، ایران و افغانستان، ازبکستان و قرقیزستان، پاکستان و عربستان، رئیس انجمن تاجیکان جهان انتخاب شدن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمانوف باعث افتخارمندی و سرفرازی تمام تاجیکستانیان و تاجیکان عالم می باشد. ای دوست بیا که ما ز یک انجمنیم، پرورده مهربانی یک چمنیم. جانی من و تو بود وطن میدانی، دانی که من و تو نیز جانی وطنیم. در پرده صبح مهر تابان یکتاست، تاجیک همه جا و تاجیکستان یکتاست. با نام تاجیکان دنیا آماده شدن این فیلم مستند نیز نگاهی است به قوم تاجیک. به روزگار تاجیکان هموطنان ما که با سبب‌های مختلف در مرحله‌های گوناگون تاریخی از مرزهای بابایی خیش دور افتادند. اقدام، تشبث و ابتکار ملت‌خواهانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس تاجیکان دنیا امام علی رحمانوف بود که ما ایام استقلال در عرفه جشن باشکوه و پرعظمت 1100 سالگی دولت سامانیان به این کار خیر دست زدیم. ملت تاجیک در دوره هستی خود بسیار یک شکست‌ها، پریشانی‌های زیادی به سر او افتاده بود و به این نگاه نکرده مراتبه دوم همچون اولادان و اجدادان علم و ادب ارزی هستی کردند و امروز با کدام قلمرو دنیا که سفر نداشته باشم من پیش از همه پرسان آن می شوم که در این کشور نمایندگان ملت تاجیک استقامت دارند که وجود دارند یا نه. در بسیار موردها در فکر آن هستم که چرا اینقدر ملت ما پریشان، پارچه پارچه در بسیار منطقه های دور و نزدیک از هم جدا. حالا ما در بسیار یک مرحله
تاریخی، یعنی با هم پیوستن ملت تاجیک، خلق تاجیک ایستاده ایم و باور کامل دارم که با دستگیری تمام اکثر مردم تاجیکستان ما با مقصد نیک خود میرسیم. مردم ما اگر اهل باشند، پیش از همه ما باید حس ملی، حس خودشناسی، وطن دوستی و وطن پرستی مردم خود را باید پیدا کنیم و این چیز در مفکوره مردم ما باید احیا شود. در آن صورت همچون دولت صاحب استقلال ما پایدیوار دولت صاحب استقلالی خود را مستحکم می سازیم و همچون ملت، همچون دولت ملی وجود داشته می توانیم. چیزی دیگری که من در سفرهای خارجی خود و مخصوصا در سه چهاربینی های یعنی جشن های فورم تاجیکان جهان که در شهر دوشنبه برگزار گردید، یک چیز را خوب درک کردم که در صحبت های خود با هموطنان برون مرزی حتی آنها اشک شادی می ریختند که امروز در عرصه بین المللی در کره زمین در خریطه روی دنیا همچون ملت و صاحب وطن دولت صاحب استقلال داشتن اولادان آریایی به نام تاجیک بسیار فخر میکنند و حتی بسیاری آنها در وقت سخنرانی خود اشکان شادی خود را نگاه داشته نمیتوانستند. دولت بسیار یک امروز نقشه پیش خوبی را پیش کرده است. این جشنگیری 1100 سالگی دولتداری ملی خود یعنی سامانیان، من فکر میکنم این پیش از همه به مقصد یعنی متحد گرداندن، متحد ساختن خلق تاجیک و به خلق فهمانده دادن سبب‌های پراکندگی 1100 سال پیش از این، سبب‌های پراکنده شوی دولت ملی، یعنی به مردم این سبب‌ها را درست پیشنهاد کردن و مردم این را باید درست درک کنند. مقصد اساسی ما همین است و مقصد از آن است که دیگر باید ما به این خطاگی ها در آینده راه ندهیم. خلق تاجیک از قدیم ایام بسیار یک مردم با فرهنگ، با مدنیت، دوراندیش و با تمکین بودند.